سلام به همگی. با لایو یوگا نیدرا در خدمتتون هستیم. سلام آرزو جون. حال شما؟ خیلی ممنون، متشکرم. شما خوبی؟ قربون شما، ممنونم. خیلی خوش اومدیم به لایو ما. خیلی متشکرم، مرسی از دعوت شما. خواهش میکنم. خب شادی نازنینم، من تا شما بیان وارد لایو بشین من گفتم که توضیح بدم در مورد اینکه حالا مبحث امشبمون در مورد یوگا نیدرا هست. قرار راجع به این موضوع واقعا جذاب یوگایی صحبت بکنیم و خب شما سالهاست تو این زمینه تجربه داریم و کی بهتر از شما و میخوام که از صحبت‌های شما استفاده بکنیم شادی جان و بفرمایید شروع بکنیم دیگه. من صحنه میسپارم به دست خودتون. خواهش میکنم، خیلی ممنونم. سلام میگم به دوستانی که در حال ورود به لایو هستین. خیلی خوش آمدید. انشالله که لایو خوبی رو با هم داشته باشیم، گفتگوی خوبی رو داشته باشیم، هم برای دوستانی که با تکنیک یوگا نیدرا آشنا هستین، هم دوستانی که مشتاق هستید که آشنا بشید و ببینید که شامل چه مواردی هست، چه فایده هایی داره. من شادی مشتاقی هستم. از سال 84 یوگا رو بهش میپردازم. حالا سبک‌های مختلف رو تو این سالها تجربه کردم، ولی در نهایت برای مربیگری سبک ساتیاناندا رو انتخاب کردم که دقیقاً مرتبط هستش این اسم با صحبتی که ما امشب داریم. به جهت اینکه تکنیک ارزشمند یوگا نیدرا رو آقای سوامی ساتیاناندا ساراسواتی که در واقع مبدع همین سبک ساتیاناندا هستند به ما هدیه دادن که من فکر میکنم که یک هدیه بسیار ارزشمند هست و واقعا یکی از آرزوهای من این هستش آرزو جان که این تکنیک یوگا نیدرا رو واقعا همه یاد بگیرن، هر کسی در هر جای جهان که هستش، چون فایده های بی‌نظیری داره، دستاوردهای فوق العاده‌ای داره و شاید خیلی ها هنوز باهاش آشنا نیست. دقیقا همینطوره. خب شادی جان، به نظرم از اینجای شروع بکنیم که اصلا از دل کدوم قسمت یوگا، از کدوم مبدأ این یوگا نیدرا وارد شد و یکم در مورد حالا این ریشه ها صحبت بکنیم و بعد حالا بریم جلوتر به مباحث دیگه هم بپردازیم. حتما. ببینید تکنیک یوگا نیدرا که حالا آقای ساتیاناندا در واقع از اون آموزه های قدیمی این رو اقتباس کردن، حالا بنا به اون تجربیاتی که خودشون داشتن که داستانش خیلی مفصل هستش و اتفاقا خیلی خوب خودشون تو کتابی که تالیف کردن این موارد رو بهش اشاره کردن. کتابی که خوشبختانه ترجمه هم شده توی ایران، حالا مترجم های مختلف انجام دادن ولی خب بهترین ترجمهش همین ترجمه اخیر هستش که شما زحمتشو کشیدین برای چاپ، انتشارات چیمن و خانم امید اقتداری زحمت ترجمه رو کشیدن که نسبت به ترجمه قبلی خیلی رساتر و واضح‌تر هستش. دقیقاً بله. اینجا خود آقای ساتیاناندا در واقع اشاره کردن که چطور تونستن به یک روشی برسن که مبتنی هستش بر روش‌های کهنی که ما داشتیم توی بحث در واقع تانتراها و تونستن که حالا این تکنیک رو ساده سازی بکنن و در ابتدا برای آموزش ازش استفاده می شده. به جهت اینکه شما وقتی که توی این تکنیک قرار میگیرین امواج مغزتون تو شرایطی قرار میگیره که حالا ما بهش میگیم آلفا، که وقتی که امواج مغز شما بر اساس اون واحد اندازه‌گیریش که هرتز هستش از یه حدی پایین تر بیاد، شما از اون حد هوشیاری میرسین به حد نیم هوشیاری و در فاز آلفا قرار میگیره امواج مغزتون. شاید خیلی ها شنیده باشن مثلا تکنیک های روانشناسی مختلفی که ادعا میکنن که شما رو میتونن امواج مغزتون رو تو وضعیت آلفا ببرن و اینقدر که حالا مشتاق و علاقه‌مند داره که توی این شرایط قرار بگیرن. علتش چیه؟ چون شما میزان جذبتون حالا هر آنچه که هست در شرایطی که امواج مغزتون تو شرایط آلفا قرار گرفته خیلی افزایش پیدا میکنه، یعنی بسیار بیشتر هستش از زمانی که امواج مغز شما تو شرایط بتا و هوشیاری کامل هستش. پس خیلی ها علاقه‌مندن که حالا با روش‌ها و تکنیک‌های مختلف بتونن که این امواج مغز رو ببرن تو اون فاز آلفا قرار بدن. دقیقاً توی اون شرایط شما یادگیریتون هم خیلی افزایش پیدا میکنه، یعنی بدون اینکه زحمتی بکشید، که حرارتی بکشید که شاید توی اون شرایطی که امواج مغزتون توی وضعیت بتا هستش و خیلی باید بابت یادگیری زحمت بکشین، قاعدتاً توی شرایطی که امواج مغزتون تو وضعیت آلفا هستش دیگه اون زحمت رو ندارید و خیلی میزان جذب شما بالا میره. حالا اگر که
مبتنی بر چیزای خوب باشه. حالا ما میگیم خوب و بد دیگه، ما داریم با این دیدگاهمون این رو طبقه بندی میکنیم، ولی بر آنچه که مثلا برای شما خوشاینده یا دستاوردی هستش که میخوایم بهش برسیم، هدفی هستش که میخوایم بهش برسیم، اگر توی اون فاز آلفا قرار گرفته باشه امواج مغزتون و این خواسته رو داشته باشین یا طلب بکنید یا بهش فکر بکنید یا هر آنچه که مبتنی بر این هست، میتونه این میزان تحققش رو خیلی افزایش بده و قاعدتا به هر چیز دیگه هم که حالا میتونه ناخوشایند باشه اگر فکر کنیم هم میتونه همین اتفاق بیفته. پس بنابراین ابتدا برای یادگیری ازش استفاده می‌کردن که مثلا بتونن اون سرودهاشون و مانتراها یا هر آنچه که مبتنی بر اون هست رو خیلی راحت‌تر یاد بگیرن و ضبط بشه، یعنی حافظه‌شون انگار که تقویت میشه تو اون شرایطی قرار می‌گرفتن. و بعد دیدن که اتفاقا میتونه که فایده‌های بیشمار دیگه هم داشته باشه، یعنی تو بحث درمان یا کمک درمان بیماری‌های سایکوسوماتیک یا روانتنی بسیار کمک کننده هستش. همون تقویت حافظه که خدمتتون گفتم، بهبود کیفیت خواب شما، مدیریت استرس و مدیریت ذهنتون، بسیار این تکنیک به شما کمک میکنه با استمراری که در اون داشته باشید. حالا این که اون سوالی که شما فرمودین که دقیقا توی کدوم قسمت یوگا قرار میگیره، اینم خیلی حائز اهمیته. ما خب انواع و اقسام یوگاها رو داریم که 6 تای اینها به عنوان حالا اون چرخ یوگا مطرح شده به عنوان مهمترین ها، که یکی از این انواع یوگا که خیلی حائز اهمیته راجا یوگا هستش که حالا بهش یوگای شاهانه هم گفته میشه. چرا این لقب رو بهش اختصاص دادن؟ به خاطر اینکه خیلی روی ذهن شما کار میکنه راجا یوگا، یعنی مثلا برخلاف هاتا یوگا که بیشتر بدن محور هستش، یعنی رو فیزیک شما، حالا پاکسازی هایی که انجام میدین، شاتکارماها یا تمرینات آساناها، تنوعات پرانایامایی که داره، اما راجا یوگا هر آنچه که داره مبتنی بر این پاکسازی ذهن شما هستش، رفت و رو به ذهن شما هستش که حالا این 8 مرحله داره: یاما، نیاما، آسانا، پرانایاما، پراتیاهارا. به این پنجمی که میرسیم حالا دوباره بهش برمیگردیم: دارانا، دیانا، حالا اینا دهارانا و دهیانا هم تلفظ میشه، و بعد سامادی. پس این 8 مرحله به این شکل هستش. ما صحبت امروزمون روی همون پراتیاهارا هستش که دقیقا میبینید وسط اینها قرار گرفته، به نوعی تقریبا وسط قرار گرفته و بسیار حائز اهمیت هستش این بخش پراتیاهارا که در گذشته که آقای سوامی ساتیاناندا خودشون بودن، این 4 تا تمرین عمده داشته. حالا آقای سوامی نیرانجاناندا یه سری تمرینات هم به خصوص سالهای اخیر تحت عنوان پراتیاهارا اضافه کردن، ولی خب اون 4 تا خیلی تمرینات اصلی محسوب میشن و در واقع کمک میکنن که شما حواستون رو از دنیای اطرافتون، از بیرون کم کم معطوف بکنید، اون قطع حواس رو کم کم بتونید انجام بدید و حواس رو کم کم به درون بکشید که بعد بتونید مراحل دیگه مثل دارانا، دیانا رو بهتر تجربه بکنید. پس مرحله حائز اهمیتی هستش. حالا اون 4 تا تمرین چی هستن؟ یکیش آنتارمونا هستش یا سکوت درون، سکوت ذهن گفته میشه بهش. یکیش تراتاکا هستش که خود تراتاکا هم در زمره اون شاتکارماهای در واقع هاتا یوگا گاهی ازش یاد میشه و تمرین میشه برای پاکسازی کردن، و هم تحت عنوان همین پراتیاهارا و قطع حواس ازش استفاده میشه که با معمولا شم انجام میشه. دوستانی که حالا این تمرین رو آشنایی دارن. تمرین دیگه اجا پاجاپا هستش که باز حالا مانترای مخصوص خودش رو داره و مراحل مخصوص خودش، ولی ما صحبتمون امروز راجع به 4مین تمرین یعنی یوگا نیدرا هست که حتی این رو بهش میگن سرگل تعالیم مدرسه بیهار، که واقعا میشه گفتش که شاهکار و سرگل این تعالیم هستش. پس از اینجا اومده آرزو جان. خیلی هم عالی. پس ما داریم راجع به در اصل یکی از زیر مجموعه های راجا یوگا صحبت میکنیم که مرتبط اتفاقا با لایو هفته گذشته همون هم هستش. و خب شادی عزیزم یه ذره مبحث رو ببریم جلوتر و در مورد اصلا اینکه این یوگا نیدرا اصلا واقعا داره چه کاری میکنه، یعنی این سبک رو اصلا بیایم بشناسیم، یعنی قراره چه اتفاقی بیفته. من
به عنوان یاددمی مثلا میخوام این سوال از شما بپرسم که هیچ آگاهی در مورد یوگا نیدرا نداره و حالا میخواد با یوگا نیدرا آشنا بشه و ورود کنه به این قسمت و میخوام که حالا خودتون که مربی این مسیر هستین در موردش یکم صحبت بکنی که حالا همراهان چی من هم اگر آشنایی با این مسیر ندارن این آشنایی رو پیدا بکنن. حتما حتما. بله البته یوگا نیدرا سبک نیستش دیگه، خودش یک تکنیک هست. بله همونطور که حالا توضیح دادم دیگه میدونید که این یک تکنیک ذهنی هستش که در واقع میاد روی بخش نیم خودآگاه و لبه ناخودآگاه شما یه سری کارها رو انجام میده و شما در واقع قرار نیست که کار خاصی انجام بدین. وقتی که تو این تکنیک قرار میگیرید شما مثل وقتی که میخواین برید بخوابید کافیه که دراز بکشید، حالا اون رهاسازی ها رو هم برای خودتون تمهیداتش رو باید در نظر بگیرید. حالا میخواین بالش زیر زانوتون بذارید، رو انداز میخواین داشته باشین، یه سری نکات داره که اون رهایی رو بهتر بتونید تجربه کنید. و حالا از در واقع خود معنی این کلمه یوگا نیدرا شروع بکنیم. ببینیم مثلا یوگا نیدرا یعنی چی. ببینید نیدرا یعنی خواب و وقتی که اون یوگا میاد به این کلمه اضافه میشه در واقع میخواد بگه که این خوابی که شما تو این تکنیک تجربه میکنید اون خوابی نیست که همیشه دارید، مثلا خواب شبانه نیستش که در ناآگاهی ممکنه سپری بشه. دقیقاً معنیش اینه که شما یک خواب آگاهانه رو انگار دارید تجربه میکنید، خوابی که در واقع کمک میکنه که شما بتونید کیفیت بهتری رو از یک خواب معمولیتون تجربه بکنید. یعنی حتی مثلا کسایی که توی یوگا نیدرا قرار میگیرن اگر که برای مثال 20 دقیقه تایم یوگا نیدراشون طول بکشه مثل اینه که 3 تا 20 دقیقه خواب عمیق رو تجربه کرده باشن. یعنی ممکنه که توی این تکنیک شما خواب عمیق رو تجربه نکنید چون اصلا هدفش هم این نیست، اما اون رفع خستگی که برای شما به ثمر میاره و اون رهایی ذهنی که برای شما به بار میاره و اون رهایی از دردهای حتی فیزیکی که برای شما به ارمغان میاره معادل این هستش که شما یک خواب عمیق و با کیفیت رو 3 برابر اون خواب معمولیتون انگار که تجربه کرده باشید. حالا این تکنیک خودش یک سری مراحل داره که من اینا رو براتون توضیح میدم. ببینید یوگا نیدرا مثل خیلی از کارهای دیگه که ما تو زندگی انجام میدیم، حالا کلاس‌های مختلفی میریم که سطح بندی داره، یوگا نیدرا هم همینطور هست و خیلی اتفاقا مهمه که شما بر اساس سطحتون ورود بکنید به اون کلاس یوگا نیدرای مربوطه. یعنی از مبتدی و بسیار ساده شروع میشه و کم کم این سطحش افزایش پیدا میکنه که در واقع آیتم های مختلفی بهش اضافه میشه. حالا من تمام اون آیتم ها رو براتون توضیح میدم که قاعدتا یک تمرین سادهش شامل تمام این آیتم ها و بخش ها نخواهد بود. شما وقتی که توی این وضعیت خوابیده قرار میگیرید یعنی شاواسان و بدنتون رو رها میکنید، چشم و دهان کامل بسته هستش و بعد مربی شروع میکنه و مراحل رو کم کم با صدای اون همراه میشید و میشنوید. مرحله اول قاعدتا اون آرامسازی اول هستش دیگه، چون ممکنه شخص مثلا از تنش‌های بیرونی از ترافیک و سر و صدا و هر چیزی ورود کرده باشه که البته ما توصیه‌مون اینه که قبل اینکه اصلا خود تکنیک یوگا نیدرا انجام بشه بهتره که یه چند تا آسانای ساده، یه چند تا تمرین تنفسی و تو سطوح بالاتر مثلا مودراها، باندها اینا هم کار میشه معمولا و بعد ورود می‌کنیم. ولی در هر صورت ما اون آرامسازی اول رو داریم که شخص کم کم متوجه بشه که داره ورود میکنه به خود تکنیک. و خب معمولا نیت هم که داریم که ما میگیم برای هر کاری شما اگه نیت داشته باشید بهتر میتونید که خودتون رو قائل بدونید به انجام اون هر کاری رو، که خب اینم براش میتونید که خودتون یه نیتی داشته باشید که یعنی الان میخواین ورود بکنید به این تکنیک یوگا نیدرا. بعد از اون در واقع ما میریم سراغ یک بخش مهم آرزو جان که حالا این خودش کلی توضیحات داره، بهش سنگکلپا گفته میشه. حالا تو ترجمه ها سانکالپا اینا هم گفته میشه یا نوشته میشه، سنگکلپا ما معمولا میگیم که حالا باز اینم ببینیم معنیش چیه. سنگکلپا به معنی نیت، تصمیم، خواسته هستش. پس بنابراین شما به عنوان مخاطب من مربی تنها وظیفه‌ای که به عهده دارید اینه که یک سنگکلپا برای خودتون انتخاب بکنید. حالا این سنگکلپا خودش انتخاب کردنش یه شرایطی داره، یه سری نکات مهم داره که اینو اشتباه انتخاب نکنید. ببینید همونطور که گفتم تصمیم و خواسته، یعنی شما بهتره راهش اینه که کاغذ بردارید ببینید که امروز شما به عنوان آرزو چه خواسته هایی دارید
چه چیزهایی هست که میخواید بهشون دست پیدا بکنید. و میتونه خیلی هم چیزای ساده و دم دستی باشه، یعنی کاملا میتونه در شروع اون تمرین یوگا نیدرا در ابتدا چیزای خیلی ساده، مثلا یه ماشین میخوای بخری، یه کیف حتی میخوای بخری، مثال خیلی عامیانه دارم براتون میزنم که کاملا متوجه قضیه بشین. پس میتونه از خیلی چیزهای مادی شروع بشه، ولی شروع کنید اول بنویسید، ببینید واقعا نیاز الانتون چی هستش. تا مثلا میتونه سلامتی شما باشه، میتونه یه سری چیزهای معنوی دیگه. در نهایت گفته میشه که اصلا این سنگکلب‌ها اولا یکی هست و بعد هم مبتنی بر اون نیاز معنوی شما هستش. ولی خب همونطور که گفتم در ابتدا میتونید همین چیزایی که به هر حال نیاز روزتون هست رو انتخاب بکنید و اینو اول بنویسید که از بین اون خواسته هایی که ممکنه تعدادش هم زیاد باشه بتونید تصمیم درستی رو بگیرید. ببینید از بین اینها اولویت شما واقعا کدومه. مثلا ممکنه شما اون ماشین رو بخواید ولی از اون برم دارید رو سلامتیتون کار میکنید. بعد از طرف دیگه مثلا میخواید یه مدرکی رو بگیرید. خب اینا رو بیاین لیست کنید و ببینید واقعا اولویت الان شما کدوم یکی از اینا هستش به معنای واقعی و بعد دیگه اونو انتخاب میکنید به عنوان سنگکلباتون. حالا شما قراره که به عنوان مخاطب توی اون تکنیک این رو به حتی یک جمله مثبت، ساده و قابل درک، انگار مثلا میخواین به یه بچه بگید، در واقع این رو بگید و ذهنی هم گفته میشه. و اولا که بهتره که با کلمه من شروع بشه که صحه بذارید بر این که این خواسته برای شماست. من خیلی وقتا پیش اومده تو کلاسا که مثلا خانوما به ویژه مادرها میگن که میشه سنگکلبا رو برای بچه‌مون بگیم. خب اتفاقا اینجا تمرینی هست بر اینکه شما اتفاقا یک بارم که شده هیچ چیزی واقعا برای خودتون بخواید. پس سنگکلبا حقیقتا باید برای خودتون باشه. نهایتش اینه که میتونه مشترک باشه. مثلا اگر که در تلاش برای بارداری هستید میتونید اون جمله‌تون رو طوری انتخاب کنید که انگار صاحب فرزند هستین و خب قاعدتا این مشترک بین شما و همسرتون. پس بنابراین حتما باید خودتون رو در نظر بگیرید. و بعد همونطور که گفتم ارکان جمله خیلی ساده، تعداد کلمات در کمترین تعدادی که میتونید داشته باشید و کلمات رو مثبت انتخاب میکنید. مثلا اگه در تلاش برای سلامتی هستی نمیگی من بیمار نیستم، چون دو تا کلمه منفی داره، یکی بیمار یکی نیستم. و باید میگم از بگردید کلمات مثبت استفاده کنید. مثلا میتونید چیکار کنید؟ من سلامت هستم و میبینید فعلش هم ما داریم مضارع استفاده میکنیم با وجودی که شاید الان سلامت نباشی برای مثال، اما این فعل رو مضارع انتخاب میکنی که دقیقاً انگار داری اون الغای سلامتی یا حالا اون خواسته که داری رو کاملا ملکه میکنی در بخش نیمه خودآگاه و ناخودآگاه. پس بنابراین بعد از اون در واقع رهایی اولیه میرسیم به سنگکلبا که به شما یه تایمی داده میشه که در همون سکوت معمولا هم میگیم که 3 بار گفته بشه. این جمله رو در واقع برای خودتون تکرار میکنید. حالا چرا میگیم 3 بار؟ چون عدد 3 هم توی بحث عدد شناسی انگار که دیگه جاپاش محکمه. وقتی که یه چیزی رو مثلا به 3 بار میرسونی و تکرار میکنی انگار که دیگه واقعا با خودت انقدر این رو مرور کردی که ثبت میشه توی بخش ناخودآگاهت. و حتی من یادم یکی از اساتیدم میگفتن که حداقل 3 بار، حتی مثلا به بیشتر از 3 بار هم میگفتن میشه که این کار رو کرد. ولی در هر صورت ما رو 3 بار این رو تاکید میکنیم و بعد میریم سراغ گردش آگاهی که باز اون هم یک مرحله خیلی مهم هستش. حالا ببینید ما توی مراحل اولیه یوگا نیدرا که بهش میگیم یوگا نپ یا کپسول یوگا نیدرا، حتی میتونیم این سنگکلب‌ها رو هم نداشته باشیم. یعنی این بخش انگار از توش در میاد. میتونه که اصلا سنگکلب‌ها هم نداشته باشه. یعنی یه مدت اصلا بدون سنگکلب‌ها میرین جلو، بعد کم کم حالا سنگکلب‌ها بهش اضافه میشه. مثلا من تو کلاس یوگای متوسط و آره دیگه همون یوگای متوسط هم همین یوگا نپ رو به بچه‌ها آخر کلاس میگم که اصلا سنگکلب‌ها هم نداره. حالا میرسیم به مرحله بعدی که گردش آگاهی هستش که معمولاً در بیشتر مواقع از سمت راست بدن شروع میشه و از انگشت شست دست راست شروع میشه و یک مداری رو انگار شما میسازید با صدای مربی که دونه دونه داره اسم میبره، اندام‌های مختلف، انگشت شست دست راست، اشاره میانی. هر کدوم اینا که اسم برده میشه شما بدون اینکه تمرکز کنید، اینم باز خیلی مهمه دوستان، چون ما
تکنیک یوگا نیدرا رو که انجام میدیم نه مراقبه هست، نه مدیتیشن، نه تمرکزه، چون هنوز به اون مراحل نرسیدیم. ما خیلی‌ها به اشتباه فکر میکنن یوگا نیدرا مثلا مراقبه است، یوگا نیدرا مدیتیشن. نه، یوگا نیدرا پراتیاهارا هست، همونطور که گفتم قطع حواس کم کم از بیرون به درون. پس ما تو مرحله گردش آگاهی که با صدای مربی توجه میکنید به هر اندام، فقط داریم به سرعت آگاهی و توجهمون رو از این اندام ها حرکت میدیم طبق صدای مربی. پس اینا قشنگ کار میشه سمت راست بدن، سمت چپ بدن، پشت بدن، روی بدن، که باز بر اساس اون سطح‌بندی که ما داریم در یوگا نیدرامون، حالا مبتدی پیشرفته تره، میتونه خیلی دیتیل تر باشه. اما خود این هم تناسباتش خیلی جالبه. ببینید ما معمولاً از مغزمون یه سری فرمان به اندام هامون ارسال میشه که مثلا اونو حرکت بدیم یا به هر شکل. حالا توی این گردش آگاهی این روند معکوس میشه. یعنی حالا شما از اندامتون که اسم برده میشه، انگار که به مغزتون و بخشی از مغز شما که معادل تمام این اندام ها در اونجا یک جایی داره، انگار کدنویسی شده به شکل دیگری در قشر مغز شما، انگار که دارید پیام میفرستید و بعد اون بخش مغز رو که مبتنی بر اون اندام مربوطه هست تحریک میکنید. حالا اصطلاحا بهش میگن انگار یه آدم کوچیک مثل همین بدنی که اینجا هستش توی اون قشر مغز شما قرار گرفته، ولی این آدمه تناسباتش با ما فرق میکنه. مثلا انگشتاش بزرگتره، مثلا بینیش، اجزای چهرهش بزرگتره، ولی مثلا میان تنش کوچیکتره. حالا بر اساس این که کدوم بخش حجم بیشتری رو به خودش اختصاص داده، توجه و دیتیل کار کردن روی اون اندام هم متفاوت میشه. برای همینه که در اون گردش آگاهی ما روی بخشای خیلی دیتیل اسم میبریم، بخشا رو روی بخشای خیلی گذر میکنیم، خیلی ورود نمیکنیم به دیتیل. پس این دلیلش مبتنی بر همون بخشیه که در مغز به خودشون اختصاص دادن. خب پس در واقع ما حالا با معکوس کردن این روند باز انگار که داریم بیشتر روی کارکرد مغز هم تاثیر میذاریم. پس بنابراین به خاطر همین هستش که کسایی که یوگا نیدرا میکنن خیلی اتفاقا شارپ میشه ذهنشون در واقع فعالیت‌های روزانه‌شون، در تصمیم گیری ها در شرایط بحرانی که چجوری مدیریت بحران داشته باشن. پس این دستاوردها رو هم یوگا نیدرا داره. حالا بعد از اون گردش آگاهی ما میرسیم به آگاهی بر تنفس و شمارش معکوس همزمان، که در واقع حالا این آگاهی بر تنفس میتونه خیلی ساده باشه، باز از مراحل مقدماتیش همین ورود و خروج دم از حفره‌های بینی، بعد میتونه کم کم یه سری آلترناتیو اضافه بشه بهش، مثلا تنفس شکمی باشه، مثلا از کف پاها تا تاج سر، مثلا از کف پای راست پای چپ و به همین ترتیب. و بعد دیگه تو مراحل بالا میرسیم به لوله آروهان و آواروهان که اینها دو تا نادی خیلی مهم هستن. اینا دیگه مراحل بالاتر و پیشرفته ترش هستش. و همزمان شما شمارش معکوس دارید از نفس‌ها. ما بچه که بودیم یادتون باشه مثلا خوابمون رو میگفتن که فکر کن گوسفندا رو داری میشماری، و حتی مثلا میگفتن که حالا برعکس بشمر، و واقعا خوابمون میبرد. این دقیقا همین کار رو میکنه، یعنی آرامسازی ذهن شما، اون در واقع شدت و تعدد افکار شما رو انگار که داره کم کم با این مراحل مختلفی که هی داریم بهش ورود میکنیم کاهش میده، و اون فاز آلفا کم کم بروز میکنه دیگه، که حتی از همون ابتدای آرامسازی هم این اتفاق میفته کم کم و شما امواج مغزتون میره تو وضعیت آلفا. و عرض به خدمتتون بنابراین ما شمارش معکوس هم همزمان با اون آگاهی از نفسمون داریم که یه سری اعداد مشخص داره. باز یه سری اعدادی هستش، البته باز هم میگن که میشه حالا هر عددی رو هم انتخاب کرد، ولی خب یه سری اعداد مثل همون بحث علم اعداد در یوگا هم یه سری اعداد خیلی مشخص و جایگاه ویژه‌ای دارن، مثلا 27، مثلا 54 و به همین ترتیب، که ما معمولا از همین اعداد مشخص شروع می‌کنیم، میگیم که شخص مثلا از عدد 27 شروع کنه به شمارش معکوس و همزمان آگاه هست از اون موضعی که برای تنفس انتخاب کرده. که اینجا خیلی ها معمولا تو این مرحله ممکنه حتی به خواب برن، یعنی امواج مغزشون حتی عمیق‌تر بشه، به فاز تتا و حتی دلتا برسه.
البته ما نیت اولیه‌مون اینه که به خواب نریم در تمرین یوگا نیدرا، یعنی اون آگاهیمون رو همچنان حفظ بکنیم، اما تلاشی هم نمی‌کنیم که به هر قیمتی خودمون رو آگاه نگه داریم و مثلا بیدار بمونیم به زعم خودمون، چون بیداری کامل هم اصلا مناسب نیست در یوگا نیدرا. یعنی شما اگر خوابتون ببره و حتی خواب عمیق رو در یوگا نیدرا تجربه کنید، به مراتب بهتر هستش، دستاورد بیشتری براتون داره تا اینکه مثلا بیدار بمونید. پس تلاش نمی‌کنید. شاید فکر کنن که این خوابه داره به اون ریتم تمرینشون آسیب میرسونه، ولی خب در صورتی که اصلا اینطور نیستش، یعنی داره اون بله اتفاق میفته. دقیقا همینطوره. بله به ویژه مثلا توی سطح مبتدیش آرزو جان، حتی ما میگیم به عنوان قرص خواب مبتدی شو، البته میتونید که پیش از خواب انجام بدید و یه خواب خوب شبانه رو هم تجربه کنید، ولی در سطوح بالاتر نه، به خاطر اینکه شخص باید حتما برگرده، یعنی برگرده به فضای روتین زندگیش و حالا بره دنبال کاراش. یعنی میتونه حالا اگه قبل خوابم میخواد انجام بده اون فاصله رو ایجاد بکنه و بعد به خواب بره، ولی در سطح مبتدی خیلی هم میتونه که مفید باشه. پس بنابراین اینجا ما رسیدیم به این که در واقع اون شمارش معکوس رو هم داریم. بعد حالا تایمش که مربی در نظر میگیره، وقتی که تایم مورد نظر رو لحاظ کرد، این مرحله رو هم ازش گذر میکنیم و میرسیم به مرحله بعدی. مرحله بعدی که باز توی سطوح بالاتر بهش پرداخته میشه که خیلی هم مهم هستش، مرحله که بهش میگیم حس‌های متضاد. ببینید حالا من یه گریزی هم بزنم به ابن عربی، اگر که بشناسید، ایشون به هر حال خیلی عارف بزرگی بودن و یه سری در واقع آراء ابن عربی که ایشون به ما هدیه دادن به نوعی مبتنی بر همین ازداد هستش، که در واقع میگه که این جهان جمع ازداد هستش و اینجا شناساییش اصلا با همین ازداد ممکن هستش و ما هر چیزی رو با ضد خودش میشناسیم. مثلا شما سایه و نور رو بدون همدیگه نمیتونید بشناسید. اگه میخوای نور رو بشناسی اول باید سایه باشه. حالا تو بحث حس‌های متضاد هم ما مثلا معمولا هم از سنگینی و سبکی شروع میکنیم. اینا خب ضد هم هستن دیگه. حس سنگینی رو با بدنت تجربه میکنی، دوباره بعد میری روی حس سبکی، به همین ترتیب سرما و گرما و بعد دیگه حالا یه مقدار پیشرفته تر که میشه میتونه به لذت و رنج برسه یا نفرت و عشق، حتی دیگه اونا خیلی سنگین هستش دیگه، چون یادآوری این حس ها میتونه که در واقع یه سری غلیانات رو در شما و هیجانات رو در شما ایجاد بکنه. پس در سطوح پایین‌تر ما از چیزای ساده‌تر شروع می‌کنیم. تازه میگم تو مبتدی اصلا ما حسای متضاد رو نداریم و این کمک میکنه وقتی که در اون حس خودت رو دوباره قرار میدی که حتی ممکنه که خاطراتت هم با یادآوری اون حس ها به نوعی برات یادآوری بشه، ازش میتونی حالا گذر کنی از یه چیزی که حالا اینجا میخوام راجبش براتون بگم، اونم خیلی مهمه، بهش میگیم سامسکارا یا ساماسکارا هم گفته میشه، که باز اینم بخوایم مثلا ترجمهش بکنیم انگار بگیم نقش، بگیم رد خاطره، یعنی هر آنچه که ما در زندگیمون تجربه کردیم حتی از زمان جنینی که در شکم مادرمون بودیم، در رحم مادر بودیم، و این میتونه بر اساس اون تجربیاتی که ما داشتیم چه اونها رو به خاطر بیاریم چه نیاریم یه نقشی از خودش، یه ردی از خودش بر ضمیر ناخودآگاه ما به جا بذاره و میتونه باعث ریاکشن ها و رفتارهای شما بشه در حالا فضای اجتماع یا هر چیز دیگه‌ای، و حتی ممکنه یه موقع متوجه نشید که چرا مثلا یه همچین برخوردی دارید که شاید با برخورد عموم متفاوت باشه. این میتونه مبتنی بر همون سامسکارای شما باشه. حالا وقتی که ببینید شما به بخش حس‌های متضاد میرسین، خیلی روی همین قضیه کار میشه، یعنی روی اون سامسکارا هم کار میشه و میتونید که در واقع از اون هیجانات، اون نقش ها که بر وجود شما نقش بسته، انگار که کم کم رها بشید. پس بنابراین بخش خیلی مهمی هستش، بخش حس‌های متضاد. خب بعد از اون باز میرسیم به یه بخش خیلی مهم. البته همه اینا واقعا مهمه ولی خب بعضیش خیلی مفصل‌تر هستش. بخش تصویرسازی هستش آرزو جان، که من اول باید راجع به 3 فضا براتون صحبت بکنم. ما 3 تا فضا داریم از دیدگاه یوگا
که اصلا میتونید به لحاظ فیزیکی هم اینها رو تو بدن خودتون پیدا کنید. یکی فضای لگن هست که بهش داراکاش گفته میشه، قسمت پایین. یکی فضای هیریدایاکاش که قسمت قفسه سینه رو بیشتر در بر میگیره و یکی هم چیداکاش. حالا چیداکاش چجوری ترجمه میشه؟ بهش میگن فضای ذهن، که ما خیلی تو این تکنیک های ذهنی مثل همون آنتارمونا، مثل همین اوگانیدرا با این فضا سر و کار داریم. و حالا تو بخش تصویرسازی ما قراره که این فضای ذهنمون چیداکاش رو، صفحه نمایشش رو مشاهده بکنیم که در واقع با صدای مربیتون یه سری تصاویر به شکل اسلایدی در ابتدا بهتون گفته میشه و شما این رو سعی میکنید با همون چشم‌های بسته در فضای ذهنتون مشاهده کنید که دقیقاً این قسمت رو انگار که چشماتون رفته باشه پس سرتون و نشسته باشید توی فضای سینما مانند و یه سری تصاویر اسلایدی مثل سینما بیاد روی این فضای پیشانی و شما اینها رو نگاه کنید. اگه بخوام خیلی ساده و قابل درک براتون توضیح بدم، پس بنابراین انگار با همون چشم‌های بسته که دراز کشیدی، اون تصاویری که مربی بهت میگه رو روی این صفحه نمایش ذهنت میخواید ببینی. حالا وقتی که اسم برده میشه که میتونه خیلی چیزای ساده در ابتدا باشه، مثلا یه سری تصاویر هندسی مثلا مربع زرد رنگ که اینا البته الکی هم نیست، اینا یه سری سمبل هستش، بعضی هاش یه سری یانترا هستش، یه سری نمادها هستش، یه سری سمبل ها هست، حتی میتونه سمبل های حیوانی یا غیر از این مرتبط با چاکراهای شما باشه. پس اینها با یه سری دلیل به شما گفته میشه، اما ممکنه برای شما هیچ معنی خاصی نداشته باشه. مثلا گفته میشه یک شاخه گل رز قرمز. مثلا شما و یه نفر دیگه دارین این تمرین رو با صدای مربی انجام میدید. وقتی مربی میگه یک شاخه گل قرمز، میتونه برای شما تداعی کننده عشقی باشه که به یک نفر داشتین، یه گلی رو به شما داده. برای یه نفر دیگه مثلا میتونه یادآور یک دلشکستگی باشه. یعنی میخوام بگم که یک تصویر واحد میتونه که در افراد مختلف هم یک سری اولا خاطرات متفاوت رو به سطح بیاره و یک سری واکنش‌های مختلف رو به سطح بیاره. پس بنابراین یه سری تصاویر گفته میشه که در ابتدا خیلی میتونه ساده باشه و حتی ما توی کپسول یوگانیدرا اصلا تصویرسازی رو هم حتی حذف میکنیم، نداریم. پس این جزء اون مراحلیه که بعداً کم کم اضافه میشه. و حالا این تصاویر گفته میشه، شما یا صبر میکنید ببینید که آیا در فضای چیداکاش چیزی میبینید، مثلا گل رز، آیا گل رز میبینید، اصلا همون رنگی که گفته میشه میاد یا چیز دیگه ای آشکار میشه. اگه چیزی آشکار نشد براتون به عنوان اون تصویر، خودتون میتونید این رو خلق بکنید. یعنی به یاد بیارید بر اساس خاطراتی که از اون مثال گل رز دارید و تصویرش رو ترجیحاً رنگی و واضح مشاهده بکنید. پس این بخش هم خیلی مهمه، چون باز هم بخش تصویرسازی خیلی کمک میکنه که شما از اون سامسکاراها یا اون رد خاطراتتون کم کم بتونید که رها بشید. و یه نکته مهم دیگر رو هم بهتون بگم، چیزی که در واقع بودا هم خیلی بهش اشاره کرده، برای اینکه شما رها بشید از تمام این تعلقات، فقط نباید دوری کنید یا بپردازید به اون چیزهایی که باعث رنج شما میشن، بلکه خیلی هم باید بیشتر حواستون باشه به اون چیزهایی که باعث لذت شما میشه، چون اونها هم در شما وابستگی و تعلق خاطر ایجاد میکنه دیگه و میتونه همونا شما رو گیر بندازه. پس این که بعضیا فکر میکنن سامسکاراها میتونه مبتنی بر چیزای ناخوشایند باشه، نه، خیلی وقتا اتفاقا مبتنی بر تعلق خاطر شما هستش، مثلا به فرزندتون یا هر چیز دیگه. پس این به شما کمک میکنه بخش تصویرسازی هم که باز روی اون سامسکاراها کار بکنید و بتونید که اون رد خاطراتتون رو هر چقدر که میتونید کم رنگتر بکنید که بتونید رهاتر باشید. پس در نهایت هدف این یوگانیدرا هم باز مثل خیلی دیگه از تکنیک‌های ذهنی اینه که شما به یک رهایی برسید. خب پس بعد از تصویرسازی که حالا گفتم میتونه که توی قسمت‌های مبتدیش اصلا نباشه، دوباره میرسیم به سنگکل‌ها. پس ببینید چقدر باز این سنگکل‌ها حائز اهمیت همون نیت که بار تکرار می‌کردیم، که این هم در ابتدای تمرین یک بار انگار که بذرافشانی میشه، انگار بذر این خواسته رو شما در قسمت نیمه خودآگاهتون میافشانید و دوباره هم بعد از این مراحلی که طی کردی، آمادگی بیشتری پیدا کردی و دیگه حقیقتا امواج مغزت در فاز آلفا قرار گرفته و میزان جذب
بسیار دیگه افزایش پیدا کرده، حالا انگار میخوای درو بکنی و دوباره همون جمله با همون ارکان عیناً توسط شما ذهناً تکرار میشه 3 بار. و بعد دیگه میرسیم به مرحله پایانیش که خروج از تمرین. مثل خیلی چیزایی دیگه، مثلا مثل آساناها که رفتن در آسانا، موندن در آسانا و خروج از آسانا خیلی مهمه و چه بسا مهمتر خروج از تمرین یوگا نیدرا از خود تمرین هم بسیار مهمتر هست. یعنی نباید ناگهانی باشه، یک باره نباید باشه، به تدریج شما این سفر رو طی کردین، به لبه ناخودآگاهتون سرک کشیدین، از حالا کم کم باید خروج پیدا کنید که اون امواج مغزتون کم کم از اون وضعیت عمیقش بیاد به بیتا و هوشیاری کامل. پس بنابراین حالا طبق اون تمهیداتی که مربی در نظر میگیره به تدریج صدا رو بعد بالا پایین کنی. اینا اصول داره دوستان در واقع آموزشش و کم کم در واقع فرد رو متوجه میکنه، انگار که به ذهنت میسپاری که الان داری برمیگردی، که این آگاهی رو به بدنت هم بده، به فیزیکت هم بده و بعد دیگه کم کم برمیگردیم و خروج از تمرین هستش و تمرین به پایان میرسه. پس این مراحلش بودش. حالا من یه سری نکات مهم رو هم باز به شما بگم که فکر میکنم که حائز اهمیت باشه. ببینید ما توی اون قسمتی که سنگکل‌ها رو میگیم آرزو جان، شاید خیلی ها اینو اشتباه بگیرن با قانون جذب. اینجا من تفاوت این دوتا رو بگم که اینا رو با هم اشتباه نگیرید. ببینید در قانون جذب که خیلی ها بهش قائل هستن، خب اونم به هر حال جای خودش رو داره، جایگاه خودش رو داره، خیلی دیتیل میدن وقتی که یه چیزی رو میخوان، یعنی با ریزش، رنگ فلان چیز فلان جا باشه. بنز عباس آقا مثالی که من همیشه سر کلاس ها میزنم، مثلا بنز عباس آقا رو میخواد که دقیقاً میخواد همون باشه، یعنی میاد تمام دیتیل رو میگه. اما در یوگا نیدرا و اون انتخاب سنگکل‌ها اتفاقا ما خیلی کلی داریم یه جمله بسیار ساده میگیم. مثلا نمیگیم من بنز عباس آقا رو میخوام که اینجوری اونجوری، میگیم من یک خودروی مناسب دارم. حالا ممکن اون خودرو یه چیزی بهتر از اون بنز عباس آقا باشه، تو داری با اون دیتیل دادنه اینو محدودش میکنی. پس بنابراین ما با دیتیل دادن نمیایم اینو محدود کنیم، یه چیز کلی میگیم که بهترین اون چیز به ما داده بشه، که چه بسا اصلا ما به مخیلمون هم نگنجه ولی بهتر از اون برای ما در نظر گرفته شده باشه. نکته دوم این که در قانون جذب خیلی اصرار میکنن که حتما اینو باید بگیرن، ولی ما در یوگا نیدرا و در سنگکل‌ها اصلا اصراری نمی‌کنیم به اینکه حتما باید این خواسته ما محقق بشه. چرا؟ چون اصلا شاید نباید ما اینو تجربهش بکنیم لزوما. شاید زمان مناسبش، مکان مناسبش در این شرایط سنی برای من نوعی فرا نرسیده. پس بنابراین ما همون بذری که گفتم رو می‌افشانیم و بعد دیگه رهاش می‌کنیم. و بخش بسیار کوچیکی از یوگا نیدرا سنگکل‌ها هستش به عنوان حالا یه خواسته مادی اگه در ابتدا شروع کرده باشیم. دستاوردهای عظیمی که یوگا نیدرا داره به عنوان یک روش کمک درمانی در بیماری‌های سایکوسوماتیک و روانتنی در واقع بسیار حائز اهمیت هستش. یعنی کسایی که بیماری‌های مثل فیبرومیالژیا که خود منم تجربهش کردم رو دارن، سندروم هستش دیگه، دردهای مفاجئه که همین اصلا منو سوق داد به سمت مربیگری و یوگا نیدرای روزانه به من توی زمینه کمک کرد. بسیار کمک میکنه. بنا به تجربه شخصی میگم میتونید به یک مدیریت خوبی از یک همچین سندرومی برسید. یا مثلا آسم که ظاهرش کاملا فیزیکیه اما ریشه در واقع سایکوسوماتیک داره. مدیریت مثلا بیماری های مثل سرطان که من توی شاگردام هستن، کسایی که وقتی که اومدن تو کلاسا در حال درمان و شیمی درمانی بودن و خدا رو شکر درمان شدن، یعنی درمانشون رو دارن. به هیچ وجه شما درمان پزشکیتون رو نباید قطع بکنید و در کنارش این تکنیک ارزشمند رو هم استفاده میکنید. خیلی بهتون کمک میکنه که اون روند درمانتون تسریع بشه. و سوال خیلی خوبی پرسیدید، جناب میرزایی فکر میکنم باشید یا میرزاده، که دقیقا اینا رو هم میخواستم بهتون بگم. خیلی ها باز میخوان بدونن که پس این چه تفاوتی با هیپنوتیزم داره، به خاطری که در تکنیک هیپنوتیزم هم روانشناسا در واقع شخص رو توی وضعیت خاصی قرار میدن که امواج مغزش رو. تفاوت‌های خیلی زیادی داره. مهمترینش اینه که شما در یوگا نیدرا اراده خودتون رو تقدیم درمانگرتون میکنید که این خیلی ریسک داره و برای همینه که کسایی که
هیپنوتیزم میکنن یک سری پروتکل ها رو حتما باید گذرونده باشن و مورد تایید باشن. هر کسی صلاحیت هیپنوتیزم کردن رو نداره و حتی میتونه که منجر به فاجعه بشه وقتی که شما در واقع اون اراده خودتون رو تحت عنوان هیپنوتیزم به دست اون درمانگر میسپارید. ولی در یوگا نیدرا شما اراده خودتون رو به هیچ کس تقدیم نمی‌کنید. اراده شما، حتی انتخابی که از اون تصاویر دارید مال خودته. مربی فقط داره شما رو راهنمایی میکنه که از هر مرحله به مرحله دیگه ورود بکنید. حالا اینکه چه تصاویری آشکار میشه نه مربی میدونه نه هیچ کسی دیگه، فقط شما میدونید که چه اتفاقی میفته. حتی شما هم شاید به خاطر نیارید، چون اون موقع امواج مغزت انقدر دیگه عمیق‌تر شده که حتی ممکنه که یه جاهای صدای مربیت هم نشنوی. مثل اینکه انگار توی تونلی هستی و کم کم داری این تونل رو طی می‌کنی، مثال عامیانه. و صدای مربی هی داره انگار دور میشه یا یه جاهای قطع میشه، یه جاهای وصل میشه. بهترین حالت تجربه یوگا نیدرا همین حالت قطع و وصله. انگار شما هم نیستی. یه چیزی مثلا وقتی که میرید آندوسکوپی، اگه تجربه کرده باشن دوستان، یه وضعیت نیمه بیهوشی بهتون میدن. بیهوشی کامل نیست، اما هوشیاری کامل هم نیست. انگار مثلا میشنوی اون دکتر داره یه چیزی به بغل دستیش میگه، یا انگار مثلا اون وسیله رو دارن داخل دهان میکنن اما حسی ازش نداری. اینم دقیقاً همینه، یعنی انگار هم صدا رو میشنوی، هم یه جایی بودی، انگار تصویرسازی رو نبودی، تنفس رو بودی و کیفیتی بی‌نظیری هستش. حالا دوستانی که این لایو هم هستن، از بچه‌ای که تو کلاس ها هستن و تجربهش کردن، واقعا قابل توصیف نیست آرزو جان. یعنی فقط باید تجربه بشه اون وضعیتی که درش قرار میگیریم. بنابراین این تفاوت خیلی مهم رو داره یوگا نیدرا با هیپنوتیزم که شما اراده خودتون رو دارید. و من فکر میکنم که نکاتی که حالا فکر میکردم یکی دیگه هم براتون بگم که اینم خیلی مهمه. یکی دیگه از دستاوردهای خیلی مهمه یوگا نیدرا اینه که شخصیت شما هم بعد از یه مدت شکل میگیره و تغییر میکنه. یعنی مثلا یه مثال کوچیک بزنم، اگه از اینجور آدمایی هستین که قدرت نگفتن ندارید که این خیلی آسیب زننده هستش، یعنی هم به لحاظ فیزیکی این افراد خیلی آسیب میبینن. حتی خیلی از بیماری‌های سایکوسوماتیک به خاطر اون نگفتن ها هستش که میخوای به همه خدمت رسانی کنی، رو درواسی میکنی. یکی از کارهایی که میکنه همینه که شخصیت شما، عزت نفستون، اعتماد به نفستون بعد از یه مدتی که مداوم، مستمر و هر روز تمرین میکنید خیلی شکل میگیره و خودتون و اطرافیانتون متوجه این تغییرات خواهید شد. خیلی هم عالی، ممنون از توضیحات خیلی کاملتون. یعنی واقعا هر کدوم از بچه‌ها که آشنایی نداشتن با یوگا نیدرا الان کاملا مشرف شدن به اینکه بتونن انتخاب بکنن، این تکنیک استفاده بکنن. و اینکه برای جمع‌بندی صحبتی هستش که بخوایم انجام بدیم. حالا من سوالای بچه‌ها هم اگه بپرسن این وسط حتما ازتون میپرسم. اگه سوالی دارین میتونین کامنت کنین. حالا لطف و محبتشون زیاد بوده ولی اگه سوالی هم باشه من حتما میپرسم ازتون. ولی خودتون اگه برای نکته نهایی چیزی مونده که دوست داریم به بچه‌ها بگیم بفرمایید. باز یه سوالی که خیلی ها میپرسن اینه که اولا یوگا نیدرا رو چه تایمی از روز انجام بدیم بهتره، چون اینم خیلی مهمه. البته یه اشاره‌ای داشتم ولی باز هم تاکید میکنم. و یکی دیگه این که اینو مثلا چند وقت یه بار انجام بدیم خوبه. اولا که من توصیه‌ام اینه که هر روز انجام بدید، چون این کاری بود که خود من کردم و تونستم همون رومیاریزی که خدمتتون گفتم و مدیریتش بکنم. پس اگه میخواین واقعا نتایج محسوس ببینید از این تمرین ارزشمند، هر روز تمرین کنید. وقت زیادی هم واقعا ازتون نمیگیره. در زمانی هم که براش گفته شده که آقای سوامی نیرانجاناندا خیلی روش تاکید دارن، بعد از ظهر بهترین زمان هست. بعد از ظهر خودتون توی هر کشوری که هستید. اما مثلا تایم صبح هم خیلی خوبه. حتی گفتم توی سطوح پایین‌ترش قبل از خواب هم میتونید انجام بدید دیگه. ولی از نظر حالا رتبه بندی این تایمایی که خدمتتون گفتم و بیشتر روش تاکید کردم. خیلی هم عالی. دوستمون پرسیدن که استاد یعنی بدن میخوابه ولی مثلا شما بیدار، منظورشون ذهنتون بیداره؟ بله ببینید در واقع میگم به خواب آگاهانه هستش آقای میرزاده، یعنی که شما ظاهرا خوابیدین اما این خواب با اون خواب شبانه که در نوع آگاهی و غفلت هستش خیلی متفاوته. و یه چیز جالب دیگه هم خدمتتون بگم،
خیلی میتونه رو کیفیت خواب معمولیتون هم تاثیر بذاره. یعنی شما حالا دوگانگیرا رو عصر انجام میدی، بعد شب که میخوابی میبینی که کیفیت خوابت بعد از یه مدت، البته یعنی بعد ثبات هم باشی، خیلی تغییر میکنه. یعنی مثلا اگه قدیما 8 ساعت 9 ساعت میخوابیدی، خسته از خواب بیدار میشدی و انگار واقعا هنوز هم انرژی نداشتی، حالا ممکنه 5 6 ساعت 4 5 ساعت حتی بخوابی، اما کیفیتی که به شما میده همین میزان کم از خواب، کاملا شما بشاش و سرحال میتونی که به روتین زندگیتون بپردازید. و باز نکته دیگه که من خیلی دیدم این بودش که افرادی که واتایی هستن، حالا دوستانی که آیورودا آشنایی دارن، یعنی دوشای قالبشون واتای، وقتی جونن خیلی قرارن، خیلی مثلا میخوان همه چیز زودتر از موعد انجام بشه، که من خودم جزء دسته آدمای واتایی هستم، بیشتر واتایی من غالب‌تر هست، اینا هم باز این ارگانیزم‌ها یه قراری بهشون میده، یه صبوری بیشتری بهشون میده و از این جهت هم خیلی به نظر من دستاوردهای فوق‌العاده‌ای داره. خیلی هم عالی. دوستان از تجربه‌های خوبشون هم بر ما نوشته بودن و از شما هم بابت توضیحات کاملتون تشکر کردن که من واقعا میگم انقدر کامل شادی جان توضیح دادید که من خودم اصلا هیچ سوالی برام ایجاد نشد. واقعا همه چیز کامل و کافی بود. ممنون که از این اطلاعات زیباتون در اختیار ما و بچه‌های چیمن و بچه‌های گل پیج خودتون قرار دادین. میگن در مورد اینکه تا چه مدت این سنگل پار رو باید ادامه بدن. اینم میخوام بله بدون. بله، اتفاقا فرانک جان تو کلاس یگان روی منم هستن، میگم خدمتتون فرانک جان. ببینید همونطور که سر کلاسم گفتم، بهتره که یه مدتی روی یک سنگ‌کله بمونید. اتفاقا سوال خیلی خوبی پرسیدین فرانک جان، جزء نکاتی بود که میخواستم بگم، ولی انقدر نکته زیاد داره این یوگا نیدرا که واقعا ما اگه مثلا هفته یه بارم راجبش صحبت بکنیم، باز انگار که یه سری نکات جدید اضافه میشه. ببینید بهتره که یه مدت بمونید رو سنگ‌کله‌هاتون. برای همینه که میگم که بهتره که رو کاغذ بنویسید، خوب فکراتون رو بکنید، دو تا چهار تاتون رو بکنید و واقعا به نتیجه برسید. حالا مثلا تو بعضی از روش ها میان میگن که روی اون عدد 21 تاکید دارن، ولی حالا لزومی نداره که مثلا بیاین بشمارید بگین که حالا 21، نه، اون رو رهاش بکنید که ذهنتون حالا دچار وسواس نشه. همین که شما یه مدت مشخصی، یعنی مثلا یه روز و 2 روز نباشه، یه مدتی بمونید اصلا ببینید چه تغییری ایجاد میشه. مثلا اگر که سنگ‌کله‌های شما مبتنی بر سلامتی هست، ببینید الان چه تغییراتی مثلا بعد از یه ماه داره اتفاق میفته. اصلا آیا تغییری حس میکنید؟ آیا حرکتی در این زمینه انجام دادید در راستای اون یوگا نیدراتون یا نه؟ و بعد این رو بیاین تغییر بدید. و یه نکته مهم دیگه باز به ذهنم رسید، میگم همینجور نکته ها میاد تو ذهن آدم، یادتون باشه، خواهش میکنم. گفتیم که راجا یوگا با یاما و نیاما شروع میشه دیگه، که اینم باز خودش خیلی مفصل هستش. گفته میشه که اگه میخواین که یوگا نیدرای شما خیلی بهتر به ثمر بشینه و اون اثراتش رو بهتر درک بکنید، تا جایی که میتونید اون اصول یاما و نیاما رو تو زندگی روزانه رعایت بکنید. حالا ما که نمیتونیم که لزوما تمام اینها رو تمام و کمال اجرا بکنیم، اما تا حد امکان سعی بکنیم که یاما و نیاما رو رعایت داشته باشیم، که حالا انشالله دوستان آشنا باشن دیگه با این یاما و نیاما. که باز یه اشتباهی که در مورد یاما و نیاما افراد معمولا مرتکب میشن اینه که اینها رو اصول اخلاقی میان تلقی میکنن. درسته که مثلا دزدی نکردن یا مثلا هر چیز دیگه که تو اینا گفته شده میتونه منطبق باشه بر اون چیزهایی که ما توی فضای اجتماعیمون به عنوان اصول اخلاقی میشناسیم، اما هدف این مثلا بحث اصول اخلاقی نبوده. پس چی بوده؟ قرار بوده که وریتی ها یا امواج مغز شما رو یکم آروم کنه، رفت و روب بکنه. حالا در کنارش یه آدم خوبی هم میشی دیگه، یه آدم خدمتگزار ملت و اینا هم میشی، ولی هدف اصلی اینو یادتون باشه، اصول اخلاقی نیستش. حالا دوستانی که در مورد یاما و نیاما هم اگه میخوام بدونن، خب ما این کتاب رو هم به تازگی تقریبا 1-2 ماه پیش برای اولین بار توی ایران ترجمه و چاپ کردیم. میتونن از این کتاب هم استفاده بکنن و با این مبحث یاما و نیاما هم آشنا بشن. و خب در مورد یوگا نیدرا هم حالا
قطعا که کلاس ها و دوره های یوگا نیدرا نیاز داره که زیر نظر یک مربی انجام بشه، ولی برای اطلاعات بیشتر باز از این کتاب هم میتونن استفاده بکنن. حالا که دیگه صحبت کتاب شد گفتم به جفت این کتابا اشاره بکنم بعدا. کتابی که خود من از شما تهیه کردم و خیلی مفید هستش. همونطور که گفتم این کتابی که خود آقای سوامی ساتیاناندا ساراسواتی تالیف کردن و ترجمه خوبی هستش از خانم امید اقتداری که گفتن این ترجمه بهتر هست از ترجمه قبلی. نمیگم که خیلی پرفکته، به خاطر اینکه اصلا ترجمه کردن کار دشواریه، به ویژه ترجمه تخصصی از کتاب‌های اینچنینی بسیار کار سختیه، اما نزدیکترین ترجمه هستش. و یه چیز دیگه طور ترجمه هاشون واقعا کتابای مختلفی ازشون استفاده کردن، واقعا ترجمه های بسیار روانی دارن. دقیقاً همینطوره. یعنی یکی از بهترین ترجمه ها رو خانم امید اقتداری، حالا هر کتاب دیگه هم که کار کردن خیلی خوب ارائه دادن. و باز یه نکته مهمی که من قبلا هم اون پستی که با هم داشتیم گفته بودم چند ماه پیش، بچه‌ها ببینید این کتاب میتونه اطلاعات عمومی شما رو و اینکه اصلا بیشتر آشنا بشید که یوگا نیدرا قضیه‌اش چیه بالا ببره، اما به هیچ وجه این کتاب نمیتونه به شما در انجام تمرین یوگا نیدرا کمک کنه، چون همونطور که آرزو جان گفتن حتما باید تحت نظارت مربی باشه. یعنی خودتون نمیتونید انجام بدید، با کتاب شما نمیتونید یوگا نیدرا کنید، میتونید آشنا بشید که خیلی هم اتفاقا بالا ببرن تا اصلا کیفیت بهتری رو توی تمریناتشون تجربه کنن. ما می‌خواستیم یه تمرین عملی هم داشته باشیم. کتابی که شادی جان در موردش صحبت کردن کتاب دقیقاً یوگا نیدرا هستش، برای انتشارات چیمن هستش. بله یوگا نیدرا، همین مبحثی که داریم راجعش صحبت می‌کنیم، کتاب یوگا نیدرا. فقط ترجمه دقت کنید. بله کتابم که خیلی عالی، چه بهتر که کتاب مجزا هم داره، چون واقعا کتاب میطلبه که بیشتر با اصول یاما و نیاما آشنا بشید. با توجه به اینکه الان افرادی که تو این لایو هستن خیلی هاشون ممکنه که قبلا تمرین یوگا نیدرا رو انجام نداده باشن، ما در واقع یک یوگا نپ رو با هم دیگه تجربه میکنیم. یعنی خیلی تمرینی رو از یوگا نیدرا با هم دیگه امشب تجربه میکنیم. پس بنابراین دوستان لطفاً به پشت دراز بکشید به روش صحیح، یعنی ساعد هاتون رو میذارید رو زمین، مهره به مهره آرام آرام تخته پشت رو روی زمین رها میکنید. مرسی. ببخشید که من تک تک جواب نمیدم، خیلی ممنونم از لطف و محبتتون. مرسی از اعتماد شما عزیزانم، خیلی متشکرم ازتون. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید، پاها رو کمی از هم فاصله بدید، پنجه پاها رها به طرفین، دستها کنار بدن با کمی فاصله، کف دستها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. میتونید از یک بالش برای زیر زانو و رانتون استفاده کنید که گودی کمرتون رهاتر بشه روی زمین. حتی میتونید که گودی پشت گردن رو پر کنید، بالش چیزی بذارید. رو انداز توصیه میکنم که حتما روتون بکشید. آگاهی رو ببرید به رهایی تنتون. آگاه باشید از کتف‌ها و بین دو کتف کاملا رها. گودی کمر، لنبرها، تمام پشت بدن کاملا رها. آگاه باشید از خط بین پلک‌ها، پلک‌ها آرام بسته. خط بین لب‌ها، لب‌ها آرام روی هم. دندان‌ها با فاصله. آگاه باشید از رهایی تن. پا میبریم به انگشت شست دست راست. حسش کنید و رهاش کنید. انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست. خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست. بیخ ران راست. زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا،
کف پا، روی پا، انگشت شست پای راست، انگشت دو، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ. انگشت شست دست چپ، انگشت داره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ. خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ. بیخ ران، ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو حس کنید، رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید، رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، محدوده ناف، فضای شکم، جناق سینه، سینه راست، سینه چپ، حلقوه ها، جلوی گردن، قبقب، چانه، فک پایین، لب پایین، فک بالا، لب بالا، دندان ها با فاصله، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید، رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نفس هاتون. از ورود دم و خروج بازدم در محدود حفره های بینی آگاه باشید. این دم، این بازدم، دم و بازدم. حالا نفس هاتون رو ذهناً و برعکس بشمارید. از عدد 11 تا به 1 برسید. دم 11، بازدم 11، دم 10، بازدم 10. به همین ترتیب ادامه بدید. اگر خوابتون برد یا شماره رو گم کردید، دوباره از عدد 11 شروع به شمارش معکوس کنید. هر کجای شمارش که هستید اون رو رها کنید. ادامه ندید.
کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید. پیدا به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. همچنان چشم‌ها بسته هست. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. میتونید تا هر زمان که دلتون میخواد تو این وضعیت بمونید یا اینکه با فشار کف دست چپتون بلند شید بنشینید، پالمیت کنید، دستا رو گرم میکنید، میذاریم روی چشم‌ها، آروم چشم‌ها رو باز میکنیم و دستا رو کنار میزنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. خب این در واقع یک یوگا بود دیگه. خیلی از ارکانی که توضیح دادم رو نداشت، اما خیلی میتونه باز به اون آرامسازی ذهن شما در ابتدا کمک کنه. و آرزو جان، اون موقع که من علم اشاره کردم خواستم بگم لطف کنید میکروفونتون رو ببندید که صدای محیط شما تو صدا نیاد، چون بهتره که صدای جانبی نباشه غیر از صدای. خیلی ممنون شادی عزیزم، واقعا استفاده کرد. اگه نکته پایانی هست بفرمایید و اگر هم نیست که دیگه کم کم از دوستان خداحافظی کنیم. خیلی ممنونم. مرسی از لطف و محبت همیشگی شما. مرسی که ازم دعوت کردین و امیدوارم که برای دوستان مفید فایده بوده باشه که حداقل یک آشنایی اولیه با این تکنیک ارزشمند پیدا کنن و خوشحال میشم که توی کلاس ها در خدمت دوستان باشم. حتما یوگا نیدرا رو به صورت آنلاین هم میتونن استفاده بکنن، درسته؟ من 2 ساعت مبتدی و نیمه پیشرفته آنلاین رو درس میدم، یعنی خیلی دیگه ما به حوزه فوق پیشرفته ورود نمی‌کنیم. حد در واقع اکتفا می‌کنیم. ممنونم از شما شادی عزیزم. ممنون از همگی که توی لایو همراه ما بودین. به خدای بزرگ میسپارمتون. خیلی متشکرم. شب و روز همگی خوش. شب خدا شما نگهدار. باشه. خدا نگهدار.